امیرالمؤمنین علی علیه السلام درباره بیداری از غفلت و توجه به حضرت حق می‌فرمایند: اگر شما مشاهده می‌کردید آنچه را که مردگان شما دیدند، به شیون می‌نشستید و اندیشناک می‌شدید و مستمع حق گشته به اطاعت برمی‌خواستید. ولی آنچه آنان دیدند از دید شما پوشیده است و به زودی پرده ها برداشته می شود. ای مردم، بینایتان کردند اگر بنگرید و شنوایتان کردند اگر بشنوید و هدایتتان کردند اگر هدایت الهی را بپذیرید و عبرتها برای شما آشکار است اگر عبرت بگیرید.